Lambo's out on Collins. I be سلام رفقا، من حالتون چطوره؟ من هستم و امروز اومدیم که بریم دوباره بتل رویال تک به تک بریم با این اسکین کماندوی عزیز. حالا اسمش روزه ولی من میگم کماندو. بریم تو کارش. ساوند افکت های جدید هواپیما بمون که ساوند افکت خودم دشتر دیده ماشاءالله. دشتر دیده حوزه استفاده من فقط فارمه. خب یعنی میتونم بقیه جاها هم بزنم ولی فارم بعد از قبل از پلتفرم یکی، فرم دو. هنوز من اون قدرت اینی ندارم که برم پلتفرم زنده بمونم. خدا وسیله نمیتونم دست در بود اکوچم آقا ما کلن حوزه استفازیمون فارم پایینه، فارم سمت راست داریم. چرا؟ الانم بتونیم توی فارم اینجا فقط فکر کنم اینجاست یا یه دو سه جای دیگه که چقدر صداش تبنه که شانسو ببین خدا که توی خونه ببین در نشی گان نبود. بریم توی این خونه. یا خواه ساز چکار میکن آخیش کن ولی خوب چون که میبینی از اون آلونک کوچولوه به اون خونه وصل میشه و اون خونه به اون بالا رسل میشه. و من یک آدر خوشگل اینجا خودم به خودم میزنم. صدای چتر میاد اینجا. صدای چتر جان چی بوده صدای چتر بوده. شق اینجا یه ساوند افکت بذار عزیز ادیتور. خودم در آینده هیچ چند نداشت. الان از اینجا بریم که نه از اینجا چون بریم که در چی اومدیم اینجا رو لوت کنیم. خدا باشیلی خب آقا دست رد شدش و اینجا صدا پا دارم. بذارم کیستی تو؟ یک اسکولی تو. هل شخصی خیلی اسکولی به وسدو. خب یه ریلود بزنیم اینجا همون اول بازی گفتم که داشتم فرود میبادم گفتم که اینجا موقعیت استراتژیک خوبی هستش. واسه این گفتم از این گندم های پشت میندازید میاد بالا. یه راهی هست که به این خونه میرسه. از این خونه یه دونه لوت باکس رو کرد من لوتش کنید. یا آدرنالین توشه یا بکپک یا همچین چیزایی چک کردن. بعد از این خونه میخوره به اون خونه. من اینجا دارم ولی نمیدونم چرا اینجا دارم ولی خب اومده میشه. و از اینجا به اینجا راه داره. اینجا خیلی نقطه استراتژیکیه. حالا واسه من نمیدونم واسه شما ها ولی نقطه استراتژیک. یه اسکوپ بگیریم ببینیم کسی رو میبینیم. نه ندیدیم ولی صدا تیر داره میاد. نمیاد میاد یه گشت بزنیم اینجا رو. از این اسنایپ آتیشی خیلی خوش هم ماده خدا باشیلو خوب میزنه دمیج میکنه. هیچ وقت نری رو تو دوتا اون چیزا هستن کپسول قرمزا که اون کپسول نیست انباره فکر کنم انبار قرمزا روی اونو لند کنه اونجا بدترین نقطه فارمه. یعنی وسط خیابوش چطوری؟ متکی تو دیر زدی بابا تو چقدر تیر خوب
چقدر تیر خورد. آدر فکر کنم داشت. آدرم که نه. البته اکثر تیرمان من خورد در بود. همش هم نخورد. چی داشتی؟ گلیر پیک 117 پیک بده من بیتر بید. خب از این خونه هم میشه هایگراند گرفت. الان میریم ببینیم. از اینجا میندازیم میای تو. اینی بردارم. از اینجا میندازیم میای تو. من این اسم بردم بردارم. او بسته سالم. اینجا یه حالت شیروانی مانند داره. از اینجا بپرید رو. از چی گفت؟ از اینجا بپرید رو. خب اینجا کسی نیست بریم اون ور لوت کنیم. کسی نیستش. کسی نیست. اینجا خدا وکیلی من اینجا صدای خودمو با صدای پای یکی دیگر اشتباه گرفتم. هم در اینجا باز بود هم من صدای پای خودم اشتباه گرفتم. اینجا من یه فلش بنگ میتازه ببینم کسی دمیج میخوره. ترکید و دیدم هیچکی نبود. رفتم بالا شاید دیدم یه جا دیگه اصول دیدم هیچکی نبود و رفتم اینجا صدای تیر میان. صدای تیر کی میان؟ بابا چه قافیه او اینجا اسکوپ بیرم کجای بیتر بیاد آها بمیر بیتر بیاد کثیف اسم تو بگو. نبود همینو بودین خدا وکیلی. بابا بود تو بینم اونجایی که دیدم تیر زدم ولی خب کسی بهش مسلما بیشتر نمید. بریم بزنیمش. از این آهنگی خوشم اومد خدا باشی. با دهنم یه صدا در همیشه خوشم اومد. این اورو هست و میترسم وست 3 داشته باشه. به صورت کماندویی بریم تو. از این تو اون اسکینی که چی بود میس و مارا و اینا تو بتل فست بود یه دونه اسکین بود اصلا خدا بود. اصلا واسه این ساخته شده بود که بذاریش بیر تو بتل رویال راش بدی باش. قشنگ یه حالت سوات داشت. حالا اسمشو یادم نمیاد یا عکسشو الان میذارم واسه تون یا نمیذارم یه هم چیزی. ولی یه قشنگ سیس سواتو داشت. هم سیس سواتو داشت هم خودی سوات بود دیاره. قشنگ اصلا حال میده و بشود کن در رو واکنی بپاتی تو. اونجا خبری نبود. یارو یکی رو زده بودن دراز کرده بود. اینجا آها میگم چرا یه دفعه اینجا شلوغ شد. اینجا تبا او صدا پاس دیر جنبیدی از من زودتر جنبیدم از تو. نه تو صدا فنک اومد. اوه فنک شوخی نداره کسی. بلک شوخی نداره نمیدونم. کیلی کجایی بیا خودت آها اینجا قشنگ انگار نشستم پشت دوشگاه. دیدی نمیدونم اینجا نمیدونم. بریم ایدراپ. من یه دونه ایکی هم در بیارم. یه ایکی چیدم اول اصلا چیز نبود یعنی که بخوام از لحاظ قدرت و اینو بشینم نبود. یه دونه گان ایکی چیدم سیسش خیلی باحال شد. گفتم برم تو بتروری تستش کنم شد خداست این ایکی. یه چیز بندازم نه ولکن اینجا اجراب دیدید او وسسه او تی ام4 LMG لجند بابا
اینجا ایکی اونو در بیاریم. ایکی خدا وکیلی خوبه، خدا وکیلی خوبه. عکس ایکی میذارم حتما اینجا. آره میذارم، من آدم شریفی هستم، حتما میذارم. آقا این اسنوبورد حتی تو ساعت 1 متر هم بره ما با اسنوبورد میریم. ولی اینجا دیگه خسته میشم. کل کن 2 تا آفتاب بالانس بزن. خب آقا این ماشین زیبا رو برداشتیم، میتونم 1 کیل زیبا با این ماشین بگیرم. دو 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 شروع به تمام. اینجا از توی فارم دیدم که یه هلی اومد توی لانچ بیس نشست. حالا نمیدونم هست یا نه، ولی نمیدونم سمتش. حالا ولکن بریم یا میمیریم. بابا الو 1 2 3. بابا از کوه میریم بالا. این بالا اسکوپ گرفتم. همیشه خدا من از اینجاها همیشه میمردم. یعنی یارو ایربون میزد میرفت این بالا حالا اینجا، بعد رو تیر چراغ برق من نمیبینم عملا اگرم کسی باشه من نمیبینم. اونجا چه؟ در چیز بود، در بانک بود. از اینجا اسنایپ میخوریم، نمیفهمیدم از کجا اسنایپ میخوریدیم. بعد یه دفعه قشنگ یارو فکر میکنم من باتم، یه تیر میزد من هیل کنم، بعد دوباره یه تیر میزد. در اینجا بازه اینجا رو باز کرده، در این جزاری بازمون ببنده. سوس باز او که تیر زد، که جارت کرد تیر بزند. اوی کجایی؟ دقیقا 2 تا ایرو الان استراتژیک ترین نقطه اینجا، ولی شونه اینجا خواستم بپرم روی سقفه ولی چترم باز نشد، گفتم ولی بعد داداشم ADSش بد بود. این ADSش خوب بود زده بود، یه 2 تا شات حالو زده بود. بریم اینجا، بریم این سنگ خانواده سنگیان نوکرم. یه اسکوپ اینجا بگیرم نگیرم. 2 گزینه داریم، میتونم بگیرم میتونم نگیرم. او دم زیپلاین یکی رو زدن درازش کردن. اینجا دم زیپلاین دیدم یکی زدن درازش کردن. گفتن حتما داره از زیپلاین میاد بالا دیگه. صداش ولی نمیدونم، صدا نمیاد ولی به نظرم اومده، نمیدونم. حالا ولش کن، زون داره کوچیک میشه. از نه پاورم رو آپگرید کردم نه ازش استفاده کردم. من نمیدونم واسه چی برداشتم این پاور رو. برو این بالا. گفتم حتما یکی این بالا سیدیم، کسی نبود. یکی نه اشتباه، خطای دید بود. یه اسکوپ بگیریم، شاید خطای دید نبود. بله دید اومدم بالا سرت. اینجا واسه اولین بار میخوام از چیزام استفاده کنم. اینجا صدا میاد، صدای پای کی میاد؟ صدای پای اون اسکل میاد. بمیر بی تربیت به اونا میتونه بزنه یا 2 تا شاید بزنه بهش. شاید ترسی، شاید از این امفورل امجی لیجند ترسی بیا پایین که آره یکی ماشین رو برد. اون بود ماشین رو برداشت، یکی دیگه بود که ماشین رو برداشت. یکی نه اون نبود که ماشین رو برداشت، چون فکر کنم زدی که درازش کرد. جلو کامیونه یکی بود. کامیونه نمیخواد بسن؟ نه نمیخواد بسن. بیاد سمت من میرم بالا دیگه.
دو سه تا شد بشورد نه حالا کامیونشو میزنی بهتره که شاید خودشم خدا رو چی دیدی خدا رو چی دیدی کسی رو نمیبینم بکنم در رفتش کامیونشو بزن شاید همونجا باشه خدا رو چی دیدی کامیونه چه سگجونه الو چقدر سگجونه الو میترسم پشتم یکی باشه کسی منتظر باشه من تیرام تموم بشه یوهوی بلند شه بگه سلام رو بزنه توی تیدم او به اصلا مهارت همش نقاط استراتژی چه نمیره خب نقاط استراتژی نه نینجا دارم اصلا خود ریم برام بر من نینجا بزنم موقعیت استراتژیش بگیرم برو بالا 1 2 3 4 الان یه اسنایپ شق میزنم خدا شیلی از حالا میترسم یورو همون جا باشه بپریم پایین جرمون بده زر بده ما را دید پایین اون کسی نیست دیگه گانم هم نمیخوام کنم ایکه خوبه فورلمجی هم خوبه یعنی تیر همینا رو دارم بپریم دیگه چی میگن بایان و نام چی با یاد و نام یکی عملیات رو شروع میکنیم علاوه از اینجا تیر نزنم فعلا تیر نمیزنم چون یهویی شاید پشت زونگیرم آوردن و عمل خفتلاسیون رو انجام دادم خفتم کنن و به رگبار ببندنم مطمئن نمیشون بالا هست که هست بابا بریم پشت این سنگی یورو ما ندیده و همین خوبه در یک عملیات گرگگزیر چی میگن؟ گرگگزیر یه همچین چیزی میریم به سمت نه چی بادو بینم میبین چه خوبیه اوه یه داری بزن و باله وین میشه وین میشه قضیه این دست اولی هم بود که ضبط کردم دیگه حرفی سخنی